بكى الإحسان بدمعه. يسألان الإمام الباقر الجن والحائط يقرآن القرآن، قال يقرآن ما شاء إلا آية السجدة، إلا السجدة. السجدة مجملة يراد منها السجدة سورة السجدة أم آية السجدة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المقصود آية السجدة في سورة السجدة مو كلها. यहाँ पर आयत सजदा है जो पूरे सजदा الظاهر هذا هو، مضافا إلى أنه مو هاي الرواية وحدها، أكو روايات أخرى रवायात हैं। حملت. أي أي أربع سور آية السجدة. بعض قالوا كل السورة سورة السجدة، محل خلاف بين الفقهاء نتيجة لاختلاف الاستظهار من الروايات. أما اللي هو المعروف بين الفقهاء أنه آية السجدة فقط. نماز ظهر و عصر هم هست، مغرب و عشاء هم هست. تفریقی که بین عامه هست که بین ظهر و عصر، برفرض ما تو ظهر و عصر تفریق رو جوری دیگه معنا کنیم تو روایات مغرب و عشاء به جوری که مثل شیخ طوسی اومدن وقت اختیاری و اضطراری قرار دادن. پس ازش در این بعد از سقوط شفق وقت عشاء داخل میشه، آیا اون تفریقی که در کلمات اهل بیت، فرمایشات اهل بیت و کلمات فقهاست، قد ینطبق بر ظهر است نباشه، در مغرب عشاء منطبق با حرفای اونا میشه. این نظر نهایی از اینو من در حاشیه عروه هم اشاره کردم. روایت معتبره داریم که حضرت فرمودن مضمونش اینه، نه نصش، که این تفریق بین نماز قرار شد انما ظاهرا داره لمکان نافله، حصر دیگه، و این دلیل حاکمه، یعنی این دلیل ناظر به روایات فرق گذاشتن بین ظهرین و عشاءین. نافله هم بخونی تا این که سایه به اندازه 2 برابر وقت هستا، تا کی؟ یعنی ممکنه نافله هم اول خونده بشه، معذالک افضلیت به جا آوردن عصر در وقت خودش که سایه 2 برابر بشه، یا در نماز مغرب و عشاء که قبل از سقوط عمره مغربیه اون سرجاش هست. اون روایات وقتی که حضرت فرمودن اون روایات درسته، اینم درسته که ناظر به اوناست که انما این تفریق قرار داده شده لمکان نافله. اجازه بیزید نافله میگید چقدر طول میکشه؟ نافله کی؟ روایت داره پیغمبر صلی الله علیه و آله نافله که میخوندن اذا رکع قیل متی یرفع رأسه و اذا سجد قیل متی یرفع رأسه، یعنی شاید تو نافله شون در رکوع 70 بار سبحان ربی العظیم میگفتن، 70 بار سبحان ربی الاعلی تو سجده میگفتن. وقت این قرار داده شده با این تا اینکه نافله خونده بشه. وقت کسی نافله زودتر خلاص شد، فرض کنید فقط سوره حمد خونده، عادی بوده، سریع خونده، 10 دقیقه نافلهش خلاصه. نافله عصر قبل عصر دیگه 10 دقیقه خلاص شد. خب بعد این 10 دقیقه این بره غذا بخوره، مطالعه کنه، راه بره، قصه بگه، بهترینه یا اینکه نماز بخونه، نماز عصر، چون وقتش که هست. اذا دخل الوقت اذا زالت الشمس دخل وقت الصلاتين الا ان هذه قبلها. قرآن فرمود سارعوا الى مغفرة من ربكم. نماز عصر مغفرت نیست، استبقوا الخیرات نماز عصر نیست،
لہذا لااقل برای خود من از مسلمات که این تأخیر نماز عصر از نماز ظهر به خاطر یک مسئله‌ای که اهم از نماز عصر، چون نافلش قبلش عیبی نداره، اما اگر اهم نیست هر چی باشه نماز عصر جلوتر بخونه. اونم هم در هر دو جا اتفاق کلمات علما، یعنی مشهور میان علما این شکلی بوده، مشهور نگید فرمودن این را. صاحب عروه هم همینو میگه، اما ببینید معلوم نیست، محرز نیست، بله یه عده فرمودن قبول نمیشم خود صاحب عروه است. اما اجازه بدید اون فقط وقت نافله یعنی نماز نافله یا تمام نوافل؟ نماز نافله یا تمام شما حمله بر چی میکنید؟ نافله اطلاق نداره. این دعاهایی که بین نماز مغرب و عشاء اینا از ائمه وارد نشده؟ بین مغرب و عشاء، وقتی که بین مغرب و عشاء است، اگه عشاء را زود بخون گاهی میشه بیش از وقت فضیلت تأخیر میفته. یعنی نافله خود روایات از نماز نافله گفته شده، از نافله هم در غیر نوافل دیگه هم گفته شده. و اگه کسی راستی بخواد با توجه و تأمل نوافل مغرب که بعدشه، نوافل عشا که قبلشه، اون دعاها اینا رو بخونه همون قدر میشه. اما اگه نمیخونه بره غذا بخوره بعد عشا رو بخوره، مقدم غذا بر عشا، نه، چون این روایات ناظره، اونم تو ذهنم با انماست. لذا برای من فکر میکنم تو حاشیه رو اشاره کردم به اگر کسی نماز ظهرشو خوند میخواد یک کار دیگه بکنه که مقدم نیست اون کار بر نماز عصر، حتما نماز عصر افضله که زودتر بخونه. اما اگه میخواد کاری بکنه که مثل نافله عصر، اونم به اونجوری که متقین نافله میخونه، با اون توجه، با اینکه تو رکوع سجود چقدر ذکر بگن، خب میشه وقت میگذره. بله. يحتاج في ضميري في نيتي انه انوي هذه الجبيره بدل الغسل بدل الغسل بدل المسح. ما يحتاج الى نية خاصة، ماكو دليل خاص نية فيه. لا يعني اذا نوى شيئا يكون العمل مطابقا للنية. اما هل كل شيء يحتاج الى نية خاصة؟ الأدلة قالت إذا الجارح أو الكاسر في مكان الغاسل يمسح على الجبيرة، يعني هذا اللي مخلي عنه. إذا في مكان المسح أيضا يمسح، ما لازم ينوي الغسل أو ينوي المسح، لا، بدل الغسل أو بدل المسح. كما أنه في الغسل هل يشترط لصحة الغسل في الوجه واليدين أن ينوي الغسل؟ لا، لازم غسل يسوي، فغسلوه لازم يسوي، لا ينوي غيره. أما هذا يعني غسل، إذا ما يعرف هذا اسم مسح وهذا اسم غسل، مو عربي ما يعرف هذا وضوءه صحيح ولا في. قصد وجود داره، شکی. قصد ببینید عرض کردم قصد امتصال باید باشه، اما باید بدون این اسمش غسل اون مسح. ایرانی اصلا نمیفهمه غسل مسح چیه. غسل اور مسح کا مطلب نہیں جانتا. همین قد کافی، همین قد کافی. هم که آقایون گفتن داعی یک کسی که در میاد از اینجا بخواد حرم بره، همین قد که میدونه داره میره حرم، این نیت قصد. بله باید لله باشه، یک، دو، غیر الله قاطی نشه، ولله خلوص باشه، القربت و الخلوص. این همین در عبادات باید باشه.
وجنوب ماء ولایتنا یفرحون لفرحنا و یحزنون لحزننا. در اینجا چطور معنا میشه؟ اول مال 14 معصومه، اما مال شیعه نداره اول. او اضافه نه، دو خلقت داشتن. تو زیارت حضرت زهرا سلام الله علیها داره خلقکی قبل ان یخلقکی. معصومین دو تا خلقت داشتن، یک خلقت نور که قبل اینکه خدا غیر اینها هیچ چیزی را اصلا خلق کرده باشه، قبل اینکه ملائکه را خلق کرده باشه، قبل اینکه سماوات و اراضین خلق کرده باشه، قبل اینکه بهشت و جهنم. اول ما خلق الله نور اینا بود. این یه خلق داشتن. یه خلق هم داشتن که در صلب حضرت عبدالله بودن پیغمبر، و بعد در رحم حضرت آمنه مادرشون بودن و این هم خلق دویم بوده. وقت این خلق دویم که طینت بوده از اساسش، که این شیعه ها از فاضل این درست شده. خلقت اول که نور بوده، طینت نداشته. نور ہے اس میں طینت نہیں ہے. یہ جو طینت کی بات ہے یہ دوسری خلقت کی بات. همین خلق دویومه. این خلق دویومه نه خلق اول، چون خلق اول نور طینت نداشته. طینت کی بات ہی نہیں. نه طینت نبوده اون وقت. اون خلق اول طینت نبوده، نور بوده. بله بله. حالا نگید حاصل پیدا کرده، بگید که خبری واسش اومد، مشکلی شد، برگشت. این را نه عرض میکنم میخواد حالا برگرده. نماز ظهرش خونده، عصر رو نخونده. این عروه داره مسئله شد. محل خلاف هم هست شدید بین فقها، چون ادله نمیگیره، باید از عمومات استفاده کرد. بعضی گفتن هم قصر بخونه هم تمام. وقتی مثال شما هم مصداق همینه دیگه، چون در سفر باید هم قصد مسافت داشته باشه، هم نسبت به مسافت بره. اما اگه قصد مسافت داشت و مسافت نرفت، این همین عمومات میخواد. چی؟ روزی که خورده باید غذاشو به جا بیاره. بعضی تصریح نه، اونی که خونده نباید بخونه. اما حالا نماز عصر رو میخواد بخونه، قصر بخونه یا اینو عروه داره. قاعدتا اینه که اونی که خونده گیری نداره، بله روزشو قضا بکنه. نه مسافر نیست، چون مسافر یکی از شروطش اینه که مسافت را هم بره. یه جزءش اینه که قصد مسافت، یکی هم مسافت خودش. این قصد مسافت داشته اما مسافت نشد. قصد مسافت نہیں تھا اور مسافرت کرتا چلا گیا، تب بھی وہ حکم نہیں آئے گا. ایک دفعہ ہے کہ قصد مسافت ہے لیکن وہ گیا نہیں، تو بھی حکم نہیں آئے گا. تو سفر این مسافر به شرط متأخر، مسافر شرعاً به شرط اینکه 8 فرسخ را بره بعد. فرض اینه که 8 فرسخ رو نرفت بعد. آخه قصد تنها که موجب قصر و افطار نی، قصد با رفتن 8 فرسخ. عروه داره، رساله هم دارن. یعنی اگر بمیره تو راه بلد اکبر. آره حالا اونا فروعش دیگه، گاهی فروع باید دید ارجاع فروع به اصول چی اقتضا میکنه. اگر خود این یک مصداقش را عروه داره که اگر رفت از حد ترخص گذشت
نماز ظهرش رو شکسته خون، بعد خواست برگرده، یعنی ادامه نمیده سفر رو. این نماز عصر رو بعضی گفتن که 4 رکعتی بخونه، نسبت نماز ظهر هم قضا نداره، بعضی گفتن نه قصر و تمام هر دو رو انجام بده. علا کل مسئله اجتهادیه، چون دلیل خاص نداره، باید از عمومات استفاده کرد که چی در میاد. بله به شرط متأخر، قید داره. این مسافر بهش میگن به شرط اینکه بره 8 فرسخ را. دلیل اینجوری میگه. این دو تصورهایی سید در قربه مسئله مسافر که شروع میکنه، میگه اگر شما به قصد 8 فرسخ حرکت کنید، 1 فرسخ رفتی 7 فرسخ برگشتی، اینجا نماز شکسته. بله. این تصور چطوره؟ ببینید من 1 فرسخ دارم برم، اون 7 فرسخ برمیگردم. دو راه داره. تو فرض کنید یه جایی شما 1 فرسخ میرید، این یه راهه، یه راه دیگه دور باغ ها میچرخه 7 فرسخه. اگه این 1 فرسخ رفت و میخواد 7 فرسخ برگرده، اون 7 فرسخ داخل حد ترخص نباشه ها، بیرون حد ترخص باشه. چه اشکال داره؟ یه جای دو راه داره، یه راهش کوتاهی، راهش بلند. یه راهش از پل میگذره خیلی کوتاه، یه راهش باید دور رودخونه به چرخ طولانیه و میدونه که 7 فرسخ برمیگرده، جمعا میشه 8 فرسخ. 8 فرسخ का सफर है तो قصر हो जाएगी नमाज. سلام علیکم. این محل خلاف بین فقهای شیعه. جماعتی از بعضی روایات ظاهر میشه شرط اصلا صحت، بعضی از فقها گفتن نه شرط قبول. یعنی قبول معنیش اینه که بنویسن تو اعمالش روز قیامت. اما اگر ولایت بعد پیدا کرد ولو قبل مرگش، تمام اینا قبول میشه. लेकिन कबूल नहीं किए जाएंगे. लेकिन अगर उसके बाद में विलायत को कबूल कर लिया किसी वजह से, तो वो अमाल भी कबूल कर लिए जाएंगे. خیر جمع روایات خود روایات این که ولایت شرط قبول یا شرط صحت، علامه مجلسی توی رضوانات بهار 10 روایت نقل میکنم، 10 روایت. باید جمع بین روایت کردن، خصوصا اونایش که معتبره از نظر سند ببینیم چیه. از فقهایی که همه این روایات رو دیدن محل خلاف بینشونه که اگر یک کسی ولایت نداشت، نماز خون، روزه گرفت، حج رفت، اینا روز قیامت اومد، این اصلا نماز نخونده، نه اینکه نماز خونده خدا قبول نکرده. مثل آدمی که شیعه است نماز میخونه اما از اول تا آخر نماز ذهنش اینور اونوره، این نماز خونده، نماز هم صحیحه، اما تو نامه عملش نماز نمی‌نویسن، قبول نیست. انما یقبل من صلاة العبد ما اقبل به و قد یکون یقبل نصفها و ربعها و ثلثها و عشرها تو بعضی روایات. خلاصه دیگه بسته به برداشت فقها مختلف فرمودن. حواس خمسہ کے ساتھ ہے وہی پر قبول ہے توجہ کے ساتھ. آها تو اون روایت حج داره نعوذ بالله صوت الاغ پیش خدا از اینا بهتره. خدا کے نزدیک بله علا کل برداشت مختلف. آخه بعضشون دور بعضشون مختلفه. مختلف معانی ہیں اصول دین هم هست. این روایات با اون قبول جور در نمیاد. چرا؟ نه دین یعنی الالحاد فی مرحوم شیخ به این روایات بله الالحاد فی علی الحاد فی الله الشک فی علی شک فی الله الامام علم بین الله و خلقه من عرفه کان مؤمنا. آخه این داره، از اون ورم داره. اول خطبه‌ای که امیرالمومنین صلوات الله علیه
بعد ابتدای خلافت ظاهریشون خوندن. ظاهرا اولین خطبه یه عبارتی دارن مضمونش اینه، حالا شاید نصش نمیدونم، کما ان الله لا يقبل توحیده الا بقبول الرساله لا يقبل التوحید و الرساله الا بقبول الامامه. اما قبول داره، میبینید بعضی قبول همین خب علی کل محل خلاف، روایات هم مختلفه، برداشت فقها مختلفه. شنو؟ اي موضوع اي اي كانوا يشربوه بالطين اي قبل 80 سنة، هذا الماء كان عندهم يتوضون به اي يتوضؤون. اي الآن لو تجي في زمانه لا هذا ماء طيب لا العرف في كل زمان هو العرف. ماء البحر تقدر تشربه، فد قلاص من ماء البحر لو يحللوه فتخاشوه قد ملح اكو بيه، لو تجيب ماء حلو وتخلي خاشوق ملح بيه وتخلطه تقدر تتوضا بيه. لا اما ماء البحر تقدر تتوضا بيه لان ذاك ماء عرفا، هذا مو ماء عرف. الملاك هو بس فهم العرفي بلا شك بالموضوعات. معيار عرف على كل إذا تغير ظاهرا ما يتغير. واحد يجي عند ماء الفرات لأنه يمشي على التراب لهذا يظهر عليه الطين، بخلاف ماء الدجلة بالعراق يمشي على الصخور، ولذا مو شبهة المضاف ماكو. واحد اجى عند الوالد اتذكر رحمة الله عليه قال هذا ماء الحسينية، ماء الشط، ماء الفرات، هذا مخلوط هواية طين بيه نتوضى بيه مو مضاف. والدي قال لا، راح شال قلاص ماء من الشط جاب عند الوالد انا كنت، قال هذا الماء، قال ما يخالف توضى. العرف اللي يسموه ماء ما يسموه ماء الطين، طين اكو مخلوط به، اما ماء يعني باطلاق يطلق عليه الماء. بله واقعش فرق میکنه، مختلفن اینا. اونایشون که واقعا قائل به وحدت موجود هستن که صاحب عروه وحدت وجود را در کفار ذکر کرده، تو در نجاسات یکیش کافر وحدت وجود را اونجا ذکر کرده در عروه. غالبا هم فقها پذیرفتن از ایشون. اگر اصلی معتقده نه مسلمون نی اصلا، اما اگر نه یه چیز لفظیه اعتقاد نی، خودشو مسلمون میدونه، صرف این که نماز نمیکنه روزه نمیگیره این ارتداد صدق نمیکنه. اگه به نتیجه برگشتش به انکار یکی از اصول ثلاثه باشه ارتداد توحید، نبوت، معاد. اگر نه ارتداد نی. سنگ خدای منه، توجه هم به این معنا قاصر باشه مقصر باشه به هر عنوان دیگه، این قصد و قاصر و اینا صاحب جواهر میگه قاصر و مقصر فرق نمیکنه. اگر کفار همشون مقصر نیستن. عروه نوشته نجسن اینا اگر لوازمش رو قبول داشته باشه. نه اصل عقدالقلبش همین آهان بله. خدا شیء لا کالاشیاء حضرت فرمود. خدا ایسا ہے جیسا کوئی دوسری چیز نہیں ہے. حالا یه مصادیق مشکوکی هم داره دیگه. مصادیق مشکوک بھی ہیں. صلوات الله
و تقریبا متولد 145 اگر که 7 سالشون باشه وقتی باباشون از دور دنیا رفت، یا اینکه 9 ساله هر کدومش باشه. پس بنابراین در این مجلس تا اون روز آیا دست دزدی قطع نکرده بودن؟ نه. زمان پیغمبر تا اون روز فقها بزرگان ائمه اطهار بودن قطع نکرده بودن که حضرت فتوا رو دادن؟ تو بعضی کتابا نوشته اون فقهایی که اونجا بودن اصلا همچین حدی در زمان خودشون جاری نشده بوده، نوشتن اینو، لحاظا بلد نبودن، لحاظا اختلاف کردن. یکی گفته ید از کرسوع، یکی گفته ید از مرفق، یکی گفته ید از کتف، اختلاف بکنن. چون در زمان اون فقها، در زمان اون قضات همچی چیزی اتفاق نیفتاده بود. مساجد سبعه همش مال خدا هست. چطور شد آوردن روی دست؟ آها، خب همین آخه اگه دست را از زند کرسوع از اینجا یا از مرفق یا از کتف بکنه قطع کنن، وقت دیگه دستشو کجا رو زمین میذارن. اما اگر 4 انگشت فقط قطع بشه کف رو زمین گذاشته میشه. حضرت هم یه چیزی فرمودن که اونا میپذیرن، چون در مقام مناقشه و بحث گاهی طرف یه چیز واقعی میگه، گاهی طرف یه چیزی میگه که طرف قبول داشته باشه. مثل استدلال هایی که قرآن گفته فرموده در جاهای اومد گفت که به حضرت ابراهیم فرمود خدا اونیه که زنده میکنه و میمیرانه. اون نمرود گفت که انا احیی و امید، 2 نفر از حبس میارم، یکیشو میکشم پس من امید، یکیشم آزاد میکنم پس من احیا کردم. حرف مغالطه بود، اما حضرت ابراهیم بحثو منتقل به جایی کرد که اون قبول داره. گفت که ان الله یأتی بالشمس من المشرق فأتی بها من المغرب. خدا خورشید از مشرق میاره، اگه تو خدایی از مغرب بیار. فبهت الذی کفر، یعنی همیشه همون مساجد چیه؟ مساجد فقط اون اصبعه. عرض کردم گاهی استدلال لا یعم ولا یخص، از باب این که واسه که طرف ساکت بشه استدلال اینجور بکن. لحالا مثال زدم به استدلال حضرت ابراهیم علیه و علی نبینا و علیه الصلاة و السلام در مقابل نمرود که قرآن هم نقل کرده. بله. امام ظاهر کودک نبود و یونس ابن عبدالرحمن مثل این که گفته حالا بذاریم بره این پسر درس بخونه یه خود بزرگی. درسته آقا این واقعه نقل شده که اونم تو صورت یونس ده. حالا یونس के चेहरे के ऊपर तमाचा मारा. نمیدونم، حالا من نمیدونم، به نفسه نقل شده، به نفسه یونس که معصوم نی، امکان داره آدم خوبی هم بوده، شبه و شکی در خوبیش نیست، اما حالا ممکنه یه اشتباه هم اینجا کرده باشه اگر روایت صحیح باشه. نمیدونم من از اون آره خب اشکال نداره، منافات نداره. صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. سيدي يا إمام إن أصيب العدل بقلبه وبدا الجرح عميقا به فأنت له رفعت
ناصرت في يوم الوغى النبيا وغدوت ذاك الصهر